Lesson 9. More about the guitar. The guitar is one of the oldest instruments known to man. It probably originated in the vicinity of China. There were guitars in ancient Egypt and Greece as well, but the written history of the guitar starts in Spain in the 13th century. By 1500, the guitar was popular in Italy, France, and Spain. A French document of that time concludes that many people were playing the guitar. Stradivarius, the undeniable king of violin makers, could not resist creating a variety of guitars. Also, there was no lack of music written for the instrument. Haydn, Schubert, and others wrote guitar music. When the great Beethoven was asked to compose music for the guitar, he went into rage and refused, but eventually even Beethoven could not ignore the challenge. Legend tells us he finally called the guitar a miniature orchestra. Indeed, the guitar does sound like a little orchestra. Perhaps that is why in rural areas around the world, the guitar has been a source of music for millions to enjoy. خب درس نهمون همونجوری که بهتون گفتم تو درس 8 که راجع به the guitar بودش، اینجا هم راجع به more about the guitar. اوکی؟ اطلاعات بیشتری میخوایم بکنیم. خب متنش رو خوندیم که داره میگه گیتار از کجا آمد، میگه احتمالاً از حوالی چین اومده. احتمالاً ابزار از حوالی چین نشد گرفته. حوالی رو گفته چی؟ vicinity. بچه‌ها سعی بکنید به جای این که میگم بچه‌ها، منظور حالا زبان آموزای عزیز هستید دیگه، منظورم اینه که در رابطه با این جمله که میخوام بگم، به جای که بخواید دونه دونه رو این کلمه ها فوکس بکنید، داستان رو داشته باشید. چیه در قالب داستان، اگه یک سیر داستانی تو ذهنتون باشه خیلی بهتر اینا رو یاد میگیره. به خاطر همین من دارم موضوعای هر داستان رو بهتون میگم که خودتون تصور کنید که راجع به فلان موضوعه. مثلا دو سه تا درس قبل راجع به the frozen future بود. خب الان یادت میمونه آقا یه آقایی بود که میگفت من برم بدنمو فریز کنم که بعدن اگر درمانهایی برای این بیماری من به وجود اومد بعدن منو زنده کنن دوباره این کار انجام بدم. اوکی؟ یا مثلا اینجا درس قبل راجع به گیتار بود، یه سری دلایلی داشت میگفتش که چرا محبوبه اون. حالا اینجا ببین بس میخوام بگم که یه ذره سعی کن برید تو دل داستانه، یه ذره خودتون رو قرار بدید اونجا، اینا موندگاریش خیلی بیشتر میشه. خیلی کار کوچولویه ولی خیلی موندگاری بیشتر میکنه. خب میگه از حوالی چین میاد. vicinity میشه حوالی. خب و بعد چی میگه دیگه؟ میگه در یونان و مصر باستان هم گیتار بوده، ولی تاریخچه مکتوبش از قرن 13. قرن رو دیگه میدونید همتون دیگه. century میشه قرن، مشخصه، اینو قبلا هم حتما شنیدید. خب تا سال 1500 by 1500 the guitar was popular in Italy, France and Spain. A French document of that time concludes، میگه یک سندی که توی فرانسه بوده، به زبان فرانسوی بوده، در رابطه با همین گیتار چیکار میکنه؟ concludes میکنه که خیلی از آدم ها مثل استرادیواریوس و حالا کسای دیگه اینو مثلا استاد مسلمش بودن و حالا ترجمه‌ای که اینجا دارید میبینید. ولی خلاصه میگه که این سنده باعث این نتیجه شده که این سنده رو دیدم نتیجه گرفتن که این شده. conclude، همین رو گفتم بهتون میگم conclude میشه نتیجه گرفتن. from what you say، از چیزایی که میگی، I conclude that you're reluctant to come with us، مایل نیستی با ما بیای. خب deny میشه انکار کردن یه چیزی، D-E-N-Y. deniable یعنی میشه قابل انکار. able که خیلی چیزی قابل میتونه بهش اولش اضافه بشه. on که گفتیم میاد منفیش میکنه. undeniable نه غیر قابل انکار. خب میگه Stradivarius که undeniable king of violin makers بوده، یعنی استاد مسلم ساز ویولن بوده، could not resist creating a variety of guitars. میگه اینم حتی این آدم هم نتونست با این میل خودش رزیست کنه، مقابله کنه که چیکار کنه که گیتارهای مختلفی نسازه. چون یه جبهه‌ای وجود داشت مثلا به نسبت گیتار اون سالها که میگفتن
چون افراد زیادی مثلا داشتن فکر می‌کردن ساز دم دستی و فلان و اینها، یه سری بهش جبهه داشتن اون زمانا و نه ما این کار نمی‌کنیم، مثلا من ویولون میزنم و این کار رو دوست ندارم برای این انجام بدم. پس resist میکرد. resist معنی مقاومت کردن. resistance یعنی مقاومت. resistance. اوکی؟ خب خب بعد میگه چی؟ Also there was no lack of music written for the instrument. میگه هیچ lack of music written یعنی واسش نبود، یعنی موسیقی مکتوب براش وجود داشت. lack نداشتیم ما. lack of something یعنی کمبود یک چیزی. میگه فلانی و فلانی و فلانی موزیکای گیتار نوشتن. When the great Beethoven، میگه وقتی بتوون بزرگ گفتن که موسیقی گیتار بسازه خیلی عصبانی شد. چی شد؟ He went into a rage. یعنی خیلی عصبانی شد. rage یعنی عصبانی. پس یعنی داریم یاد میگیریم که collocation rage چیه؟ To go into rage. I normally go into rage. She went into rage. عصبانی شد. خب میگه اولش خیلی عصبانی شد و امتناع کرد از این کار. refused. But eventually even Beethoven could not ignore the challenge. میگه اما اون هم در نهایت نتونست این چالش رو ایگنور کنه، نادیده بگیره. یعنی بازم رفت براش چیکار کرد؟ برای اون هم بتوون هم رفت براش برای گیتار به اصطلاح موسیقی نوشت. Legend tells us he finally called the guitar a miniature orchestra. خب میگه در نهایت اونم گیتار رو گفتش که مثل یه ارکستر مثلا کوچولویی میمونه دیگه. کی گفت اینو؟ بتوون اینو گفت. Indeed the guitar does sound like a little orchestra. میگه گیتار همچون یه ارکستر کوچیک به نظر میاد، صداش این شکلیه. این دقیقا خودش گفته. Perhaps that is why in rural areas around the world the guitar has been a source of music for millions to enjoy. پس میگه شاید به همین خاطره که در مناطق rural areas، گفتیم rural میشه چی؟ rural روستایی، جاهای روستایی، انقدر محبوبه و میلیون ها نفر از نواخته شدن این ساز لذت میبرن. خب تمرینش رو بریم با هم دیگه حل بکنیم. اول کلمات رو شما هم بخونیم. vicinity، century، rage، document، conclude، undeniable، resist، lack، ignore، challenge، miniature و source. خب 6 تا تمرین اول رو حلش بکنیم. خب Ernesto would constantly ignore his father's questions. ignore کردن، بی‌توجهی کردن، بی‌اعتنایی کردن. Historical documents are kept in a special section of the library. اسناد تاریخی. Great scientific progress has been made in this century. در این قرن اخیر. The massive wrestler. massive قبلا خونده بودیم به معنی حجیم، مثل bulky. wrestling تیش سایلنته. wrestling یعنی کشتی. wrestler میشه کشتیگیر. wrestle میشه کشتی گرفتن. wrestle آرش رو اگر بردارید. accepted the challenge of the newcomer. Not wearing warm clothing was the source of his illness. Not wearing warm clothing was the source of his illness. دلیلش این بود. When did you expect to conclude your investigation of the case? Conclude. خب conclude گفتیم معنیش معنی نتیجه گرفتنه. یادتون باشه وقتی چیزی رو نتیجه میگیریم به پایان میرسونیمش دیگه. پس معنی پایان رسوندن هم میتونه باشه. پایان رسوندن یک چیزی. خب این قسمت دوم، بخش دوم تمرین حلش بکنید، برگردید با هم ترجمه‌اش رو دوباره ببینید و پاسخ صحیحش رو. It is undeniable that this restaurant's food is delicious. غیر قابل انکاره. Lena showed a lack of good judgment. قضاوت منصفانه‌ای منصفانه‌ای از خود نشون نداد یا غیر منصفانه. میتونستیم اینجوری هم ترجمهش کنیم. لینا یا لنا قضاوت غیر منصفانه‌ای از خود نشون داد یا قضاوت منصفانه‌ای از خود نشون نداد، برعکسش دیگه. یعنی با یه جمله بندی دیگه. Everyone who lived in vicinity of the bomb test was in peril. هر کسی که توی اون محوطه هستش در خطره. تو محوطه‌ای که بمب داره تست میشه.
in peril. یادتونه peril رو خونده بوده، معنی خطر. مترادفاش چی بودن؟ danger و hazard. Very good. Anita's habit of interrupting him sent her husband into a rage. میگه این عادت عصبانیش کرد. My nephew was given a set of miniature soldiers for Christmas. یه تعدادی سرباز کوچولو، سربازای ماکت کوچولو. حالا ببین اینجا گفته، یعنی ترجمه کردیم که سربازان ماکت داده شد. خب ولی هم ماکت منظور سرباز کوچولو هستن که عموما اسباب بازیه. ترجمه تحت اللفظیش این شکلی میشه. When you're tired, it is hard to resist staying in bed all day. میگه و هنگامی که خسته هستید نمیتونم با خوابیدن رخت خواب مقاومت کرد. خب it's hard to resist staying in bed all day. نمیتونی جلوشو بگیری، همش خودت تخت خواب ولو باشید. مثلا اینجا تمرینات درس نهممون. خب بریم داشته باشیم مرور در یک نگاه at a glance به قول انگلیسی‌ها بر درس 9 lesson 9. vicinity یعنی همسایگی، اون اطراف، حومه. century قرن، 21st century قرن 21. rage عصبانیت. document rage رو گفتیم با چی میگیم؟ to go into rage عصبانی شدن. document سند و اینها. conclude نتیجه گرفتن و پایان رسوندن. اسمش چی میشد؟ حالت اسمیش conclusion. کسایی که آیت توفل میخونن conclusion paragraph رو میدونن. conclusion یعنی به انتها، پاراگراف نهایی، نتیجه گیری. undeniable غیر قابل انکار. با یه لغت دیگه قاطیش نکنید. undoubtedly غیر قابل تردید. undeniable غیر قابل انکار، نمیشه انکارش کرد. doubt چون میشه تردید و شک، بدون شک، بدون تردید. خب resist مقاومت کردن. به خاطر همین توی کسایی که حالا رشته‌های مهندسی خوندن میدونن آر می‌نویسن برای مقاومت، حالا یه سری چیزا رئوستا و اینا می‌نویسن آر می‌نویسن معنی مقاومت. resistance. lack کمبود یک چیزی. lack of water کمبود آب. ignore به اصطلاح نادیده گرفتن و چشم‌پوشی کردن و کوتاهی کردن، یعنی رد کردن. مثلا میگه تماس رو ایگنور کردن، یعنی ردش کردن. challenge همون چالش. miniature مینیاتور، کوچیک، ماکت، حالا چند تا معنی میتونه داشته باشه. و source یعنی منبع و منشأ یک چیز. اینم از درس نهم.